درود به شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. بهناز هستم از پیج قلاب بافی با بهناز. در خدمتتونم امروز با آموزش یک کار بسیار جذاب و زیبای دیگه، یک کاور کوسن که هم میتونه کاور کوسن باشه، هم به عنوان رو تختی و شال مبل از اون استفاده کنید. من این کار رو با کانوا چلسی بافتم که تقریبا یک نخ تقریبا ضخیمی هست. قلابم هم شماره 3 میل بوده و با این نخ و قلابی که من استفاده کردم اندازه کارمون یک مربع 50 سانتی شده، یعنی 50 در 50 سانتی متر شده طول و عرض کارمون. فوق‌العاده زیبا و جذاب برای دوستان عزیزی که درخواست یک کار مربع شکل رو داشتن که البته ماندالایی هم نیستش، برجسته هم نیست، بسیار مناسب برای کوسن هست این کار زیبا. برای پشت کوسن به نظرم بهتر هست که یک نمونه از همین رو هم ببافید و پشت و روی کار به یک شکل استفاده بشه، یا اینکه برای رو تختی چند مدل ببافید کنار هم قرار بده. یک کار سبکی هستش و یک کار بسیار زیبا رو داشته باشید، یا همچنین رو بالشتی و هر کار دیگه ای که مد نظرتون هست. البته وقتی نخ ظریف‌تری انتخاب کنید خب قطعا کار ظریف‌تری رو هم خواهید داشت. بریم با هم دیگه این آموزش رو داشته باشیم. قبل از اون ممنون میشم که لایک کانال یادتون نره، سابسکرایب داشته باشید تا آموزش های بعدی ما رو هم همچنان بتونید ببینید و ویدیوها رو فقط و فقط در کانال یوتیوب دنبال بفرمایید. بریم با هم دیگه این کار بسیار زیبا رو داشته باشیم. برای شروع بافتمون یک حلقه جادویی میزنیم و 3 زنجیره به عنوان اولین پایه بلند. 3 زنجیره دیگه هم میزنم برای فاصله، رو هم میشه 6 تا زنجیره. میام درون حلقه شروع به بافت پایه بلند میکنم به فاصله 3 زنجیره و تکرار میکنم اون رو 7 مرتبه. یک پایه بلند، 3 زنجیره ادامه میدم، سه زنجیره آخر رو هم میزنم. ببینید 1 2 3 4 5 6 7 تا پای بلند به فاصله 3 زنجیره و این 6 تا زنجیره اول هم میشه 8می که 3 تاش به عنوان یک پایه بلند بود. نخ حلقه رو حالا در آخر میکشیم و میایم بست میزنیم روی زنجیره سوم از اون 6 تا زنجیره‌ای که داشتیم و رج رو به پایان میرسونیم. برای شروع رج دوم 1 2 3 زنجیره میزنم، میام توی فضای زنجیره‌ای 1 2 3 4 پایه بلند میبافم. روی خود پایه بلند هم 1 پایه بلند میبافم و تکرار میکنم توی همه فضاهای زنجیره‌ای 1 2 3 4 پایه بلند میبافم. روی پایه بلند هم 1 پایه بلند به این صورت و این الگو رو تکرارش میکنم توی همه فضاها و روی پایه ها. رج رو به انتها رسوندم. باید در آخر رج 40 تا پایه بلند داشته باشیم. بست میزنیم روی زنجیره سوم از 3 تا زنجیره شروع رج. برای شروع رج سوم 1 2 3 زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند. پایه بعد 1 پایه بلند، پایه بعدی 2 تا پایه بلند یک جا می بافم 1 و 2. پایه بعد 1 پایه بلند، پایه بعد 2 پایه بلند یک جا می بافم و این الگو از اول رج تکرار میشه. 2 پایه بلند تک، 2 پایه بلند یک جا، 1 پایه بلند تک، 2 پایه بلند یک جا. خب تکرارش کنیم. 2 تا پایه بلند تک می بافم 1 و 2. پایه بعد 2 پایه بلند یک جا. بعدی
یک پایه بلند، بعدی 2 پایه بلند، یک جا می بافم به این صورت و این الگو رو دور تا دور تکرارش می کنم. 2 پایه تک، بعدی جفت، بعدی تک، بعدی جفت و تکرارش میکنم. عذر میخوام. به این صورت. پایه آخر رو جفت بافتیم و بست میزنیم به زنجیره سوم شروع رجمون. به این صورت. برای شروع رج چهارم 1 2 3 زنجیره به عنوان یک پایه بلند، 1 2 3 زنجیره هم به عنوان فاصله که رو هم شد 6 تا زنجیره زدم و میام روی پایه بعدی یک پایه بلند شروع به بافت میکنم. 1 2 3 4 5 6 و 7. 7 تا پایه بلند که بافتم 1 2 3 زنجیره میزنم و دوباره تکرار میکنم 7 تا پایه بلند رو. 1 2 3 4 5 6 و 7. دوباره 3 زنجیره میزنم و تکرارش میکنم 7 تا پایه بلند. ببینید شکل بافتمون رو ادامه میدیم. پس 7 تا پایه بلند 3 زنجیره، 7 پایه بلند تکرارش میکنیم. 1 2 آخر رج که میرسیم 1 2 3 4 5 6 تا پایه بلند میبافیم. این 6 تا زنجیره شروع رجمون 3 تاش به عنوان یک پایه بلند بود که رو زنجیره سومش بست میزنیم و به این ترتیب ما 7 تا پایه بلندمون رو اینجا بافتیم. 1 2 3 4 5 6 7 8 تا فضای زنجیره‌ای داریم و 8 تا دسته هفتایی پایه بلند بافتیم. برای شروع رج پنجم با یک بست میام درون فضای زنجیره‌ای 1 2 3 زنجیره به عنوان یک پایه بلند، 1 2 3 زنجیره برای فاصله. همینجا یک پایه بلند دیگه می بافم و 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم. حالا میام روی دسته هفتایی روی هر کدوم یک پایه بلند نیمه می بافم. 1 2 3 4 5 6 و 7. همه رو با هم به این صورت یکی میکنم، با یک زنجیر اون رو میبندم و یک خوشه بافتم. ادامه میدم 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم، میام توی فضای زنجیره‌ای یک پایه بلند، 3 زنجیره، همونجا یک پایه بلند میبافم و 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم. دوباره روی 7 پایه بلندی که دارم هر کدوم یک پایه بلند نیمه. 1 2 3 4 5 6 و 7. به این صورت همه رو با هم یکی میکنم، با یک خوشه با یک زنجیره میبندم، یک خوشه، 1 2 3 4 5 زنجیره. دوباره در فضای زنجیره بعدی یک پایه بلند، 3 زنجیره، همونجا یک پایه بلند میبافم و 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم.
الگو رو به همین روش تکرار میکنم. ببینید این رج رو که به انتها رسوندیم، زنجیرهای آخر رو زدیم، میایم بست میزنیم روی زنجیره سوم شروع رجمون و به این ترتیب رج رو به پایان میرسونیم. برای شروع رج ششم 1 2 3 زنجیره اینجا میزنم به عنوان یک پایه بلند در فضا، یک پایه بلند روی پایه، یک پایه بلند میبافم به این صورت و در فضای بعدی همین کنار این پایه بلند ها 2 تا پایه بلند دیگه میبافم. ادامه میدم 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم، خوشه رو رها میکنم، میام روی این پایه بلند 3 زنجیره پایه بلند روی پایه اول، 5 تا پایه بلند اینجا میبافم. 1 2 3 4 و 5. 3 زنجیره میزنم، فضا رها میشه، روی پایه بلند بعدی 5 تا پایه بلند هم اینجا میبافم. 1 2 3 4 و 5. 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم و میام و ادامه میدم. این فضا خوشه رها، فضای بعدی 2 تا پایه بلند میبافم. پایه بلند ها این قسمت باشه. حالا تکرار باف از اول رج هست. روی پایه یک پایه بلند در فضا، یک پایه بلند روی پایه بعد هم یک پایه بلند و در فضای بعدی، فضای زنجیره 5 زنجیره‌ای 2 تا پایه بلند روی هم 1 2 3 4 5 6 7 7 تا پایه بلند بافتم که این 7 تا ثابت هستش و ادامه میدم. 1 2 3 4 5. باید یک بار روی این پایه ها این بافت رو بریم، یک بار این بافت رو بریم. خب یکی در میون اون رو تکرارش میکنیم. حالا اینجا این فضا رها میشه، این پایه هم این فضا هم رها میشه، میام روی اولین پایه بلند تکرار میکنم و 5 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 و 5. 1 2 3 زنجیره میزنم روی پایه بعدی، 5 تا پایه بلند رو تکرار میکنم. 1 2 3 4 و 5. چه گوشه بافتمون و به این صورت الگو رو تکرارش میکنم. 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم، این فضا خوشه رها، در فضای بعدی 2 تا پایه بلند میبافم. 1 و 2 روی پایه یک پایه بلند در فضا، یک پایه بلند روی پایه، یک پایه بلند فضای بعد، 2 پایه بلند و به این ترتیب اینجا 7 تا پایه بلند رو تکرار کردم و 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم و این الگو باید به همین صورت تکرار بشه. ببینید من 2 تا گوشه رو در واقع بافتم. الان میام این قسمت دوباره بافت همینجا رو باید اینجا تکرارش کنیم. به همین شکل اون رو کاملش میکنم. در آخر رج باید توی فضای آخرمون هم 2 تا پایه بلند ببافیم که اون 7 تا پایه بلندمون کامل بشه.
و بست میزنیم روی سومین زنجیره شروع رج که در کل ما اینجا 7 تا پای بلند رو بافتیم. حالا برای شروع رج سوم 1 2 3 زنجیره میزنم و روی پایه ها پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 تا پایه بلند بافتم. در فضای زنجیره‌ای 2 تا پایه بلند میبافم. 1 و 2. این قسمت هم باید پایه بلند بافته باشه که حالا توی برگشت میریم اینجا و اون رو کاملش میکنیم و بافت رو ادامه میدم. 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم. روی 5 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 و 5. این گوشه بافتمون هست و 3 زنجیره میزنم. این فضا رها میشه. روی 5 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه بلند. 1 2 3 4 و 5 پایه بلند. 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم. حالا میایم این قسمت که 7 تا پایه بلند داشتیم، اون 7 تا که سر جاشه، توی فضای زنجیره‌ایش 2 تا پایه بلند میبافیم و روی پایه ها هر کدوم 1 پایه بلند. 1 2 3 4 5 6 و 7. 2 تا هم اینجا داشتیم. 8 9 و در فضای بعدی هم 2 تا پایه بلند می بافیم. به این صورت در می بافتیم و ادامه میدیم. 1 2 3 4 5 زنجیره میزنیم. دیگه تکرار بافت از ابتدای رج هست، یعنی میایم به گوشه بافت که رسیدیم درست مثل چیزی که اینجا بافتیم تکرارش میکنیم. 5 تا پایه بلند روی پایه ها، 3 زنجیره، 5 تا پایه بلند، 5 زنجیره و این قسمت هم که درست مثل چیزی که اینجا بافته شده الگو رو تکرارش میکنیم. در آخر رج تو فضای زنجیره آخر هم 2 تا پایه بلند رو میبافیم و 2 پایه اول که بافته نشده رو هر کدوم 1 پایه بلند. تا اینجا هم 11 تا پایه بلند رو داشته باشیم و به این صورت بست میزنیم روی سومین زنجیره شروع رج. برای شروع رج 8 با 2 تا بست کار رو میبرم جلوتر و 1 2 3 زنجیره میزنم. روی 4 پایه بعد هر کدوم 1 پایه بلند میبافم. 1 2 3 و 4. توی فضا 2 تا پایه بلند کنار هم میبافم. این قسمت توی برگشت میاد کامل میشه. 5 تا زنجیره میزنم. روی 5 تا پایه بعدی هر کدوم 1 پایه بلند نیمه میبافم. 1 2 3 4 و 5 تا پایه بلند که بافتم همه رو به این صورت یکی میکنم و 1 خوشه. 1 زنجیره میزنم، اون رو میبندم و 1 2 3 زنجیره میزنم. بعد از اینکه 3 تا زنجیره زدم تو فضای 3 زنجیره‌ای 1 پایه بلند، 3 زنجیره همونجا 1 پایه بلند میبافم و 1 2 3 زنجیره میزنم. میام این قسمت روی 5 تایی دوباره هر کدوم 1 پایه بلند نیمه میبافم. 2
3 4 و 5. همه رو با هم یکی میکنم و یک خوشه با یک زنجیره اون رو میبندم و در ادامه 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم. توی فضای بعدی 2 تا پایه بلند میبافم، 1 و 2 و شروع میکنم بافت روی پایه ها. 1 پایه بلند میبافم، 2 3 4 و 5. 5 تا پایه بلند بافتم، 2 تا هم که اینجا داشتم و 1 2 3 زنجیره میزنم. در ادامه 1 پایه رو رها میکنم، از روی پایه بعدی دوباره 5 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 و 5. توی فضای زنجیره‌ای 2 تا پایه بلند میبافم، 1 و 2 به این صورت و ادامه میدم 5 تا زنجیره. 1 2 3 4 5. دوباره میرسم به قسمت گوشه بافتم. به قسمت گوشه بافت که میرسیم باید درست بافتی رو که اینجا رفتیم هم تکرار کنیم، به این صورت که روی 5 تا پایه هر کدوم یک پایه بلند نیمه. 1 2 3 4 و 5. همه رو یکی میکنیم و یک خوشه میبندیمش و 1 2 3 زنجیره. توی فضای زنجیره یک پایه بلند، 3 زنجیره، همونجا یک پایه بلند و در ادامه 1 2 3 زنجیره میزنیم روی 5 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند نیمه میبافیم و 4 رو این هم 5میش. همه رو با هم یکی میکنیم، یک خوشه یک زنجیره اون رو میبندیم و در ادامه 1 2 3 4 5 زنجیره. توی فضای بعدی 2 تا پایه بلند میبافیم و بافت رو به این صورت که اینجا بافتیم تکرار میکنیم، یعنی میایم ابتدا 1 2 3 4 5 5 تا پایه بلند، 3 زنجیره، یک پایه رها میشه و از اون به بعد 5 تا پایه بلند، 2 پایه بلند، 5 زنجیره و به همین صورت الگو رو. من الان ببینید 2 تا گوشه بافت رو کامل کردم، 2 تا گوشه دیگه هم به همین روش کاملش میکنیم. خب ببینید دوستان، به آخر رج که رسیدیم من توی فضا 2 تا پایه بلند بافتم، اینجا هم 5 تا پایه بلند رو بافتم، 3 زنجیره. پایه آخر رو رها میکنم و میام بست میزنم روی زنجیره سوم شروع رجم. ببینید به این صورت در اومد آخر رجمون. حالا برای شروع رج نهم باز با 2 تا پایه بست کار رو میبرم جلوتر. 1 و 2 با 2 تا بست کار رو بردم جلوتر و 1 2 3 زنجیره به عنوان اولین پایه بلند و 1 2 3 4 پایه بلند بافتم. در فضا 2 تا پایه بلند میبافیم. این قسمت هم موقع برگشت کامل میشه. 1 2 3 4 5 زنجیره میزنیم. حالا ببینید ما اینجا خوشه رو بستیم، کامل شده دیگه. دوباره میخوایم اینجا شروع خوشه رو داشته باشیم. پس این خوشه و فضاها رو رها میکنم، میام روی پایه بلندی که اینجا بافتم 5 تا پایه بلند میبافم. 1 و این الگو توی 3 تا گوشه دیگه هم تکرارش میکنم. 1 بس دقت کنید، 2 3 4 و 5.
5 تا پایه بلند بافتم، 1 2 3 زنجیره میزنم، فضا رها میشه. روی پایه بلند بعدی تکرار میکنم 5 تا پایه بلند، 1 2 3 4 و 5 به این صورت. و در ادامه 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم، بافت رو ادامه میدم. خوشه و این فضا رها میشه. توی فضای بعدی میام 2 تا پایه بلند میبافم، 1 و 2 و روی 5 تا پایه هر کدوم 1 پایه بلند، 1 2 3 4 5 پایه بلند اینجا بافتم و 2 تا زنجیره میزنیم. 1 پایه رها میشه، پایه بعدی 1 پایه بلند، 2 زنجیره، این فضا رها میشه. روی پایه بعد 1 پایه بلند، 2 زنجیره، 1 فضا رها میشه. از پایه بعد شروع میکنیم 5 تا پایه بلند میبافیم، 1 2 3 4 و 5 میشه این قسمت بافتمون. ببینید توی رجب ما 1 فضا داشتیم، اینجا الان 3 تا فضا ما داریم. و در ادامه میام توی فضای بعدی هم 2 تا پایه بلند میبافم که 7 تا پایه بلند رو اینجا من داشته باشم. دوباره 5 تا زنجیره میزنیم و میایم قسمت گوشه بافت رو طبق چیزی که گفتم تکرارش میکنیم. روی پایه بلند 5 پایه بلند، 3 زنجیره، 5 پایه بلند، تکرارش میکنیم درست مثل چیزی که اینجا بافته شد و به همین صورت ادامه میدیم. به این صورت بافت رو که کامل کردیم، در فضای به قسمت آخر رژ یعنی رسیدیم. من 1 فضا رو بافتم، 2 زنجیره، 1 فضا رها، روی پایه بعدی 1 پایه بلند، 2 زنجیره، پایه آخر رها میشه و روی زنجیره سوم 1 پایه بست میبافیم که 3 تا فضامون رو هم اینجا به این صورت تشکیل دادیم. حالا برای شروع رج دهم با 2 تا بست کار رو میبرم جلوتر، 1 و 2، 3 زنجیره میزنم به عنوان اولین پایه بلند و روی 4 تا پایه هر کدوم 1 پایه بلند، 1 2 3 و 4. در فضا 2 پایه بلند میبافیم، 1 2 3 4 5 زنجیره. حالا به این قسمت که میرسیم ببینید درست بافتی رو که اینجا رفتیم باید بیایم این قسمت تکرار کنیم، به این صورت که روی 5 تا پایه هر کدوم 1 پایه بلند میبافیم، 1 2 3 4 و 5. 1 2 3 زنجیره، این فضا رها میشه. روی 5 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه بلند میبافیم. به این صورت و 5 تا زنجیره. به فضای بعدی 2 تا پایه بلند میبافیم، 1 و 2. روی 5 تا پایه اول هر کدوم 1 پایه بلند، 1 2 3 4 و 5. دقت داشته باشید این الگو توی 3 گوشه دیگه هم باید تکرار بشه. حالا به این قسمت رسیدم، 2 تا زنجیره میزنم، 1 پایه رها، روی پایه بعدی 1 پایه بلند، 2 زنجیره، روی پایه بعد 1 پایه بلند، 2 زنجیره، پایه بعد 1 پایه بلند،
2 زنجیره روی اولین پایه 1 پایه بلند، 2 زنجیره، 1 پایه رها میشه و روی 5 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه بلند میبافیم. 3 قسمت ها دیگه تکرار بافت است. 4 و 5 توی فضا 2 پایه بلند میبافیم و به همین صورت تکرارش میکنیم. 5 زنجیره میزنیم و الگو رو تکرار میکنیم. ببینید این قسمت دوستان الان ما 5 تا فضای زنجیره‌ای داریم. 1 فضا، 3 فضا، حالا شده 5 تا فضا. این هم که گوشه بافتمون هست. به همین صورت گفته شده دور تا دور کارمون رو تکرار میکنیم. خب دوستان من اومدم رج رو به انتها رسوندم. در آخر رج ببینید من همچنان 1 2 3 4 5 تا فضا رو بافتم. اومدم بست دادم به زنجیره سوم. برای شروع رج 11 با 2 تا بست کار رو آوردم جلو. 3 زنجیره، 4 تا پایه بلند توی فضا، 2 پایه بلند، 3 زنجیره و اومدم روی خوشه درست بافت این قسمت رو رفتم. یعنی 5 تا پایه بلند نیمه، 1 خوشه بافتم، 3 زنجیره در فضای زنجیره، 1 پایه بلند، 3 زنجیره، 1 پایه بلند، 3 زنجیره. خوشه بعدی رو هم به همین صورت شکل دادم با 5 تا پایه بلند نیمه و 5 تا زنجیره زدم توی فضا. 2 پایه بلند بافتم، 5 تا پایه بلند رو اینجا بافتم که رو هم شده 7 تا پایه بلند. حالا در ادامه این قسمت رو دوستان همینطور تکرار میکنید توی 3 قسمت دیگه کار. در ادامه میام 2 تا زنجیره میزنم، 1 پایه رها، پایه بعدی 1 پایه بلند، 2 زنجیره، 1 فضا رها، پایه 1 پایه بلند، 1 2 زنجیره روی پایه بعد 1 پایه بلند. یعنی من اینجا 3 تا فضا بافتم. حالا در ادامه توی فضای بعدی 1 پایه بلند روی پایه 1 پایه بلند، یعنی 3 تا پایه بلند این وسط دارم. 2 زنجیره میزنم روی پایه بعد و تکرارش میکنم به قرینه. 1 پایه بلند، 2 زنجیره روی اولین پایه از این قسمت، 1 پایه بلند. این برای هم باید 3 تا فضا درست کنم. 1 پایه رها، بعدی 1 پایه بلند. ببینید به این صورت 3 تا فضا هم اینجا درست کردم و 1 2 3 4 5 پایه بلند در فضا، 2 پایه بلند، 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم. میرسم به این قسمت 5 تا پایه بلند نیمه، 1 خوشه، 3 زنجیره توی این فضا، 1 پایه بلند، 3 زنجیره، 1 پایه بلند، 3 زنجیره، 1 خوشه و به همین روش الگو رو تکرارش میکنم. اینجاها رو دوستان دقت داشته باشید که اشتباه نبافید. خب همینطور که میبینید من رج رو به انتها رسوندم. این هم انتهای رج من هست که تکرار بافت بوده. حالا برای شروع رج بعدی که میشه رج 12 باز هم با 2 تا، چون که تکرار هست من فقط توضیحی میگم دوستان، با 2 تا بست کار رو میاریم جلوتر. 3 زنجیره به عنوان اولین پایه بلند و 4 تا پایه بلند توی فضا، 2 پایه بلند، 5 زنجیره. حالا دوباره میخوایم یه خوشه دیگه رو از ابتدا شروع کنیم. پس مثل چیزی که اینجاها بافتیم میایم روی پایه بلندمون، 5 تا پایه بلند، 3 زنجیره روی پایه بلند بعدی، 5 تا پایه بلند، 5 زنجیره در فضا، 2 پایه بلند روی پایه ها، 5 پایه بلند که اینجا میشه 7 تا پایه بلند. و حالا برای ادامه بافت که این قسمت رو براتون توضیحاتش رو بدم، 2 زنجیره میزنیم، 1 پایه رها، بعدی 1 پایه بلند، 2 زنجیره، 1 فضا رها روی پایه بعدی، 1 پایه بلند، 2 زنجیره و میام روی پایه بعدی
یک پایه بلند، روی در فضا یک پایه بلند، روی اولین پایه یک پایه بلند، به این صورت که 3 تا فضا اینجا دارم، 3 تا پایه بلند هم همینطور که میبینید اینجا بافتم و 2 زنجیره میزنم، یک پایه رها میشه، پایه بعدی یک پایه بلند، در فضا یک پایه بلند، روی پایه یک پایه بلند، یعنی یک فضا هم اینجا من درست کردم و ادامه میدیم. 2 زنجیره روی پایه یک پایه بلند، 2 زنجیره روی اولین پایه یک پایه بلند، 2 زنجیره یک پایه رها و از پایه بعد 5 تا پایه بلند می بافیم. 1 2 3 4 و 5. ببینید اینجا رو. پس ما 3 تا فضا اینجا داریم، 3 پایه بلند بافتیم، یک پایه رها شد، 2 زنجیره زده شد، یک فضا درست کردیم، 3 پایه بلند و دوباره این قسمت 3 تا فضا داریم، 5 تا پایه بلند رو که بافتیم توی فضای بعدیش 2 تا پایه بلند می بافیم و 1 2 3 4 5 زنجیره میزنیم و این قسمت رو دوباره تکرار میکنیم. میایم روی اولین پایه 5 تا پایه بلند، 3 زنجیره روی پایه بعد 5 پایه بلند و به همین روش تکرار میکنیم. این قسمت ها که تکرار هستش، فقط این قسمت های بافت است که به این صورت اون رو میبافیم و توی قسمت های زل های بعدی هم اون رو تکرارش میکنیم. خب من رج رو به انتها رسوندم. این آخر رج 12 هست که اون رو کاملش کردم. بعد از اینکه بست زدم برای شروع رج 13 با 2 تا بست کار رو جلوتر آوردم. 3 زنجیره، 5 تا پایه بلند، در فضا 2 پایه بلند که رو هم 7 تا پایه بلند شد. 5 تا زنجیره روی 5 تا پایه رج قبل، درست مثل چیزی که اینجا بافتیم. 5 تا پایه بلند بافتیم، 3 زنجیره، 5 پایه بلند، 5 زنجیره، در فضا 2 پایه بلند و 5 تا پایه اول هر کدوم یک پایه بلند که شد 7 تا پایه بلند. حالا در ادامه رج 13 میایم 2 زنجیره میزنیم، یک پایه رها، بعدی یک پایه بلند، 2 زنجیره، یک فضا رها، روی پایه بعد یک پایه بلند، 2 زنجیره روی پایه بعد یک پایه بلند. یعنی دوباره من اینجا 3 تا فضا دارم. یک پایه بلند بافتم، توی فضای بعدی یک پایه بلند، روی پایه بعد یک پایه بلند، یعنی 3 تا پایه بلند شد. 2 زنجیره. حالا اینجا این 2 تا پایه رو رها میکنم، میام توی فضای زنجیره‌ای یک پایه بلند، 2 زنجیره، این 2 تا پایه رها میشه، پایه آخر یک پایه بلند، یعنی 2 تا فضا هم اینجا بافتم و در ادامه یک پایه بلند، فضای بعد یک پایه بلند، پایه بعد یک پایه بلند. به این صورت ببینید 3 فضا، 3 پایه بلند، 2 فضا، 3 پایه بلند و ادامه میدم. 2 تا زنجیره میزنم، یک پایه بلند، 2 زنجیره روی پایه، یک پایه بلند، 2 زنجیره، یک پایه رها، بعدی شروع به بافت میکنیم 5 تا پایه بلند، 1 2 3 4 و 5. در فضا 2 پایه بلند، 1 2 3 4 5 زنجیره و این قسمت تکرار میشه 5 پایه بلند، 3 زنجیره، 5 پایه بلند. خب البته این قسمت ها همونطور که گفتم تکرار هست، مهم اینجاست که خوب متوجه بشید. به این صورت ببینید 7 تا پایه بلند دارم،
3 تا فضای زنجیره‌ای، 3 پایه بلند، 2 فضا، 3 پایه بلند، 3 فضا، 7 پایه بلند و به همین صورت این الگو تکرار میشه.